شما اگر روایتی پیدا کردید که این هیئت آخوندی، این این هیئت آخوندی، این عبا، این قبا، این عمامه، این هیئت را شما جای برای من پیدا کنید. متوجه هستید؟ اینو برای بیاید پیدا بکنید که این را یکی از ائمه علیهم السلام پوشیده. اون چیزی که من پیدا کردم و علما این روایات رو یک جای جمع آوری نکردن، کسی، من سراغ ندارم. خب من گشتم این را پیدا کردم، براتون نشان میدم و روایات حتما از من فوت شده. اگر شما ثابتم بکنید که یکی از امام علیه السلام یک زمانی پوشیده، چون اونها لباس مردم زمان خود را می پوشیدن، اون وقت ثابت میشه که مثلا جایزه، نه اینکه لباس مخصوص بوده، نه اینکه اونها ما توصیه کرده که علما این لباس را بپوشن. این طبقه اهل حوزه، این اصلا بدعت اندر بدعت، بدعت اندر بدعت، نادانی اندر نادانی، جهالت اندر جهالت. یارو آمده عبا قبا لما زده میگه من لباس رسول الله صلی الله علیه و سلم را پوشیدم.